خب آقا سلام برای بچه‌ها، خیلی خوش اومدین به این ویدیو دیگه. آقا کلن ساختیم، مامامیا ماماسیتا خودتون بقیه‌اش میدونین. و اینکه آقا تستر ما آقای درینر قراره که واسه کلن عضوگیری کنیم. اگه کسی میخواد عضو شه لینک کلنمون رو گروه روبیکامون رو پایین براتون میذارم. و اینکه آقا این بعد میخوام دوباره ویدیو رو شروع کنم و آقا حرف اضافی بس لایک و کامنت رو بزنید. یه چند تا مطلب هم دارم بگم. خیلی وقتای پیش کالاف اصلا اینطوری که بودش نبود، نمیدونم آرمور و فلان و از این چیزا. ما باید کل فارم رو زیر رو میگردیم تا یه دونه جلیقه پیدا کنیم، آدرنالین پیدا کنیم. و الان جدیدن اکتیویژن اومده آلکاتراز رو حذف کرده، اسنایپر رو به شدت نرف کرده، اوتلا که دیگه اصلا داره خدا میشه، الکی لول اپش میکنه همینجور. و اینکه دیل واقعا نرف شده. و خود تسترمون هم آقای درینر الان بغل من. از نظر شما الان اسنایپر چجوریه؟ افتضاح. در حد مثلا چه گانیه؟ گان از اسنایپر قوی تره در این حد. آره در این حد. و اینکه آقا کسایی که میخوان عضو کلنشن لولشون باید 100 به بالا باشه و حداقل 100 به بالا. بله 300 به بالا. نه 100 داداش 100 به بالا نمیشه که 300 به بالا. از 250 به بالا. این که خوبه. آره 250 به بالا. و اینکه آقا هر کس بخواد عضو شه حداقل 2 سال تجربه کاری داشته باشه. ما بچهای دیگه کلنوار میزنیم، گفتگو از اینا داریم، گروه روبیکا داریم، شات داریم، ایتا داریم، سروش داریم. و اینکه یه تک و توک کاستوم رومای جایزه دار میخوایم بذاریم. و در کل آقا کلن خوبیه، هر کس بخواد عضو شه بیاد داخل کانال روبیکا ما عضو شه. من خودم میارمش تو کلن. تسترمونم آقای درینر ازش تست میگیره. و اینکه یه قانونی داره، اگه مثلا به تستر ما با اختلاف 8 تا مثلا ببازی بهش میاد تو کلن. و اینکه کلا بچهای ما اینجوری هن که هادامون، سنسامون، اینا همه چیمون مثلا خودمون با هم یاد بدیم چیکار کنیم، اتچمنت های خوب میذاریم، یه همچی کارایی میکنیم دیگه. مثلا خود آقای درینر کلا چند تا من اتچ دادی؟ اسنایپ بالا 60 70 تا داده. چند تا اسنایپر 60 70 حالا اتچش زیاد بده. و اینکه کلا بچا کلن خوبیه، عضو شید، با هم کیف میکنیم، ویدیو میذاریم، کاستوم رو میذاریم. و اینکه من مرخص میشم خب آقا من دیگه کاری به کارتون ندارم بچه‌ها. لایک و کامنت رو بکوبید، یه قلب سفید قرمزش کنید. و اینکه من دیگه زیاد حرف نمیزنم.